درود به هنرجوهای عزیز. میخوایم امروز با هم بافت این پترن بسیار زیبا رو به همراه نقشه خوانی داشته باشیم. این قسمت جلوی کار هستش، قسمت پشت کار هستش. بافت ما از 40 رج تشکیل میشه، یعنی ما 40 رج که بافتیم دوباره مدل ما رج 41 از اول شروع میشه و هر 40 رج پترن ما کامل میشه. بافت ما از 30 تا دونه تشکیل میشه، یعنی 30 تا دونه بافت ما تکرار میشه و میتونید برای این ابتدا و انتهای کار که من در نظر نگرفتم، حاشیه هم در نظر بگیرید، مثلا 2 تا 3 تا برای قسمت جلو برای ابتدای کار و 2 تا 3 تا برای انتهای کار. منتها 2 تاش باید با هم اندازه باشه برای حاشیه، میتونید همه رو به رو ببافید. حالا من یه دونه برای ابتدا و انتهای کار برای حاشیه در نظر گرفتم. بریم با هم به همراه نقشه از رج 1 شروع کنیم. قبل از اینکه آموزش رو ببینید، اگر همینطوری وارد کانالم شدید، کلید سابسکرایب رو فعال کن. عضو کانالم شو. کلی آموزش های رایگان داخل پیجم هستش. خب برای بافت این پترن ما به قلاب هم نیاز داریم، یه قلابی که بتونیم باهاش نخمون رو ببافیم به خاطر پاپکورنی که میخوایم ببافیم. حالا برای این مدل ما تعداد دونه‌ای که باید سر بندازیم باید مضربی از 30 باشه، یعنی 30 تا 30 تا 30 تا به اضافه یه دونه ابتدا و یه دونه انتها که دونه حاشیه‌مون هستش. مدل ما با نقشه است. میایم از ابتدا شروع میکنیم. خطوط افقی یعنی به رو و خطوط عمودی یعنی به زیر و اون هم که حالت قرمز هست یعنی جابجایی دونه و اون دایره مشکی یعنی پاپکورنمون. برای رج اول من یه رج به رو بافتم که برسم به این قسمتی که به این شکل این خطوط هستش. میام در ابتدای کار دونه حاشیه رو بر میدارم و 6 تا دونه به رو طبق نقشه. 1 2 3 4 5 و 6. خطوط عمودی داریم. 2 تا دونه به زیر، 2 تا دونه به رو. حالا جابجایی 4 تا دونه رو داریم. 2 تا دونه آخر به این شکل از جلو میگیرم و این 2 تا دونه رو به این شکل از پشت جابجا و 4 تا دونه به زیر بافته میشه. 2 3 و 4. حالا 7 تا دونه به رو بافته میشه. 1 2 3 4 5 6 و 7 به این شکل. حالا باید پاپکورن ببافم، دایره مشکی. با استفاده از یه قلاب میام به این شکل قلاب رو وارد میکنم، نخ رو میگیرم. حالا 1 2 3 و 4 تا زنجیره میزنم. حالا پایه های بلند میخوام ببافم، به این شکل میگیرم، میام اینجا نخ رو میگیرم به صورت نیمه. یک بار دیگه دونه رو میبافم. دوباره میام اینجا نخ میگیرم، یک بار به این شکل، یک بار هم دوباره خود دونه و میمونه سر می. دوباره به این شکل میگیرم، میبافم، دوباره خود دونه به این حالت میمونه. دوباره یه بار دیگه این کار رو انجام میدم. ببینید یک بار دیگه به این حالت. الان ما 2 4 5 تا دونه روی میل داریم. میام به این شکل یکی میکنم. حالا میام از اینجا به این حالت میگیرم، به این شکل میارم
بیشتر و به این حالت یکی میکنم و یک تک زنجیره و به این شکل پاپ کورنم شکل میگیره. حالا میام 6 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. این میشه از رج اول به این شکل. در رج دو دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. 2 تا دونه به رو، 6 تا دونه به زیر. این پاپ کورنم هستش، دونه رو به زیر میبافم. پس پاپ کورن رو در رج پشت کار به زیر میبافم. حالا دوباره به همون شکل میبافم. دونه زیر به زیر، دونه رو به رو. فقط دونه پاپ کورنم به زیر بافته میشه در رج پشت کار. دونه ها به زیر و این دونه به رو که دونه حاشیه است. به این شکل. در رج سه دونه حاشیه رو بر میدارم. 1 2 3 4 5 و 6. 6 دونه به رو میبافم. حالا میخوام این دونه رو بیاد این قسمت. پس میام دونه رو رو از پشت میگیرم و این دونه به این شکل از جلو. دونه رو میبافم. این 2 تا دونه به زیر. حالا این دونه رو میخوام بیارم چپ. پس 2 تا دونه رو به این شکل از زیر از جلو میگیرم و این دونه رو از پشت. به این حالت میارم سر میل. 2 تا دونه به زیر و این دونه به رو. دوباره این دونه به رو رو به این شکل از پشت میگیرم و به این شکل از جلو 2 تا دونه رو به زیر رو دونه به رو میبافم و حالا 1 2 دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. میرسم دوباره این قسمت دایره یعنی پاپ کورن. پس میام به این شکل در میارم بیرون و 1 2 3 و 4. میام به این شکل میگیرم. به این حالت یه دور دیگه میبافم. دوباره به این شکل میگیرم. 2 تا رو میبافم و به این شکل. دوباره به این حالت یکی دیگه به این شکل و بعد همه رو یکی میکنم و بعد میام از این قسمت به این شکل میگیرم و به این حالت در میارم بیرون. یه تک زنجیره و میارم داخل. دوباره دونه های رو میبافم. یه دونه روی آخر رو میام این 2 تا دونه زیر رو از جلو میگیرم. دونه رو از پشت و
به این شکل بافت رو انجام میده. به این حالت رج پشت کار رو میبافم. فقط به پاپکورن که رسیدم به زیر در رج پشت بافته میشه. در رج 5 دونه حاشیه رو بر میدارم. حالا 7 دونه به رو میبافم. 3 4 5 6 و 7. حالا از این 4 تا دوتای دوم رو از پشت میگیرم و این دوتا از جلو به این شکل میارم سر میل و به زیر میبافم. 2 3 و 4. 1 2. این دونه رو میخوام بره اینجا، پس از پشت میگیرم دونه رو به این شکل جا به جا میکنم و میبافم به این حالت. دوباره کل دونه ها به رو بافته میشه. تا یه دونه مونده به آخر به این شکل. دوباره دوتا دونه زیر رو به این شکل میگیرم و این هم دونه رو. یه دونه به رو، دوتا به رو و این هم که دونه حاشیه و کار به این حالت در میاد. در رج 7 پس پشت کار رو به همون شکلی که میبینم بافتم. رج 7 دونه حاشیه رو بر میدارم. 1 2 3 4 5 و 6 تا دونه به رو میبافم. حالا میام دوتا دونه زیر رو از جلو و دونه رو از پشت به این شکل میگیرم، جا به جا میکنم. اول دوتا دونه به زیر رو میبافم و حالا یه دونه به رو. حالا میرسم اینجا دونه رو از پشت جا به جایی و به این شکل میارم سر میل، دونه به رو و دوتا دونه به زیر. حالا میام دوتا دونه به رو میبافم. از اینجا دونه رو از پشت میگیرم به این شکل، دونه به زیر به این حالت میارم سر میل، دونه به رو و دوتا دونه به زیر. دونه ها رو میبافم تا برسم به یه دونه آخر. دونه ها به رو بافته میشه. میرسم اینجا دوتا دونه زیر رو از جلو میگیرم به این شکل و رو از پشت میارم سر و به این شکل میبافم. 3 تا دونه به رو و دونه حاشیه به این شکل. پشت کار رو میبافم برمیگردم. خب در رج 9 دونه حاشیه رو برمیدارم. 1 2 3 4 5 تا دونه به رو که بافتم. حالا جا به جایی دارم. دوتا دونه زیر رو به این شکل میگیرم از جلو و این دونه رو از پشت به این شکل میگیرم، میارم سر میل، دوتا دونه به زیر رو میبافم. حالا 1 2 3 تا دونه به رو دارم. حالا این دونه رو میخوام بیارم این سمت، پس از پشت دونه رو میگیرم، این دوتا به زیر، حالا به این شکل دونه به رو بافته میشه و این هم دوتا دونه به زیر. در واقع این دوتا زیرامون که هست وسطش 4 تا دونه به روه. دوباره میام اینجا 1 2 تا میبافم. یه دونه رو میخوام بیارم این کنار، پس به این شکل پشت میگیرم به این حالت، دونه رو به این حالت میبافم. 1 2. حالا دونه های رو میبافم. 1 2 3 4 5
6 تا دونه به رو که بافتم، این رو هم باید بیاد این قسمت. 2 تا دونه زیر رو از جلو میگیرم، رو از پشت. حالا 2 تا دونه به زیر و 1 2 3 4 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه به این شکل. درجه 11 دونه حاشیه رو بر می دارم، 1 2 3 4 تا دونه به رو می بافم. حالا باید این دونه رو بیاد این قسمت، پس 2 تا دونه زیر رو به این شکل جلو می گیرم، این دونه رو از پشت به این حالت میارم سر میل و 2 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 5 و حالا این دونه رو به این شکل پشت میگیرم، 2 تا دونه زیر رو میارم این قسمت که بشه 6 تا. 2 تا دونه به زیر، 1 2 تا دونه به رو میبافم، یه دونه رو میخوام برای اینجا که بشه 3 تا. پس از پشت دونه رو میگیرم، به این شکل میارم سر میل، یه دونه به رو، 1 2. دوباره دونه های رو میبافم، 1 2 3 4 و حالا این دوتا رو به این شکل از جلو زیر میگیرم و این دونه به رو از پشت به این حالت میارم سر میل و به این شکل میبافم و 1 2 3 4 5 و این دونه حاشیه به این شکل. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 13 دونه حاشیه رو برمیدارم، 1 2 و 3 تا دونه به رو میبافم. حالا 2 تا دونه به زیر رو به این شکل از جلو میگیرم، یه دونه رو میره پشت به این شکل، 1 2. حالا دونه های رو میبافم، 2 3 4 5 6 و 7. حالا یه دونه رو میخواد بیاد این قسمت، پس از پشت میگیرم، به این شکل میارم سر میل، دونه رو میبافم و دونه زیر. دوباره 2 تا دونه به رو میبافم، یه دونه از این روها رو میارم از پشت میگیرم، این هم از جلو، دونه به رو و 2 تا دونه به زیر. 2 تا دونه به رو میبافم، میام اینجا رو 2 تا زیر رو به این شکل از جلو میگیرم و این هم دونه رو از پشت به این شکل، 2 تا رو و 1 2 3 4 5 6 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 15 دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه به رو میبافم، میرسم این قسمت، 2 تا دونه به زیر رو به این شکل میگیرم و این هم دونه از رو از پشت میارم سر میل، 1 و 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا دونه به رو. حالا این دونه رو به این شکل از پشت میگیرم و میارم این قسمت و 2 تا دونه به زیر، 2 تا دونه به رو. حالا میخوایم این 2 تا زیر کنار هم قرار بگیره، میام این دونه رو به این شکل پشت میگیرم، میارم سر میل،
شکل، دوتا دونه به زیر. دوباره این دوتا دونه رو به این شکل میگیرم، دونه به رو و دونه ها به رو. 1 2 3 4 5 6 و 7 به این شکل. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 17 دونه حاشیه رو برمیدارم، یه دونه به رو میبافم. حالا از این ستا این دوتا زیر رو از جلو میگیرم و دونه رو از پشت میارم سر میل، دوتا دونه به زیر و حالا دونه های رو میبافم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. حالا این دونه رو از پشت میگیرم، به این شکل میارم سر میل، میشه 12 و دونه به زیر. دوتا دونه به رو میبافم. حالا از اینجا این دوتا زیر رو از پشت میگیرم، دومی رو و این دوتا رو از جلو، به این شکل میارم سر میل. 1 2 3 و 4 به این حالت و دونه های رو میبافم. به این شکل. درجه 19 دونه حاشیه رو برمیدارم. حالا دوباره جابجایی داریم. اینجا میام دونه های زیر رو به این شکل میگیرم، دونه رو میاد این قسمت و میبافم. 1 2. حالا 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 دونه رو الان ما اینجا داریم. میام حالا روی این دونه پاپ کورن میبافم، دایره مشکی، به این شکل میگیرم، میام 1 2 و 3 و 4. میام حالا از اینجا به این شکل میگیرم، یه بار دیگه میبافمش. دوباره میام اینجا میگیرم، یک بار دیگه خود دونه رو میبافم. دوباره به این شکل خود دونه رو یه بار دیگه میبافم. این شد 3 تا و به این شکل میگیرم، یک بار دیگه میبافم. الان شد 5 تا دونه. به این شکل یکیش میکنم. حالا میام از اینجا به این شکل این رو میگیرم، نخ رو هم روی کاره به این حالت میارم یکی میکنم، یه تک زنجیره هم جهت محکم کاری و میارم این داخل. حالا 1 2 3 4 5 تا دونه به رو میبافم. این دونه رو میخوام بیاد این قسمت، پس از پشت دونه رو میگیرم به این شکل، دونه رو و دوتا دونه به زیر. حالا این دونه رو هم دوباره میاد این قسمت، پس دوتا دونه رو از زیر از جلو میگیرم، این دونه به رو، 1 2 دونه به رو و دوباره این دونه به رو از پشت میگیرم به این شکل، دونه به رو
و 2 تا دونه به زیر و ادامه بافت. به این شکل پشت کار رو میبافم. فقط دونه پاپ کورن رو که رسیدم به زیر میبافم. خب درجه 21 دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه به زیر میبافم. این بار 6 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 و 6 و دوباره پاپ کورن رو میخوام ببافم. به این شکل دونه رو میارم بیرون و حالا 1 2 3 و 4 تا زنجیره میزنم و حالا میام از همین قسمت شروع میکنم. دونه اول، پایه بعد، دوباره پایه بعد. الان شد 3 تا. میشه 4 تا و بعد با هم یکی میکنم از اینجا به این شکل. این نخم جلوی کار و اینا رو میگیرم یکی میکنم و یه دونه به زنجیره رو هم میزنم جهت محکم کاری. حالا دوباره دونه های رو میبافم. حالا از این 4 تا 2 تا دونه زیر رو دوم رو به این شکل جلو میگیرم و این 2 تا از پشت. و میبافم. ببخشید دونه به زیره. 4 تا دونه به زیرمه. 2 تا دونه به رو، 2 تا دونه به زیر و ادامه بافت. به شکل رج پشت کار رو میبافم. برمیگردم. در رج 23 دونه حاشیه رو برمیدارم. حالا جابجایی داریم. دونه رو میخوام بیارم این قسمت، پس از پشت دونه رو میگیرم. این 2 تا دونه زیر از جلو میام به این شکل میارم سر میل. دونه رو میبافم. دونه به زیر، 2 تا میبافم. حالا 1 2 3 4 5 و 6 تا دونه به رو بافتم. دوباره پاپ کورن رو اجرا میکنم. میام به این شکل میگیرم، میارمش بیرون. 1 2 3 4. حالا میام اینجا میگیرم. 1 دوباره 2 دوباره دیگه میلم گرفت، نخم بیشتر کشیده شد. به این شکل و دوباره و همه رو با هم یکی میکنم. خب حالا میام از اینجا به این شکل میگیرم، نخم جلوی کار و یکی میکنم
و یه تک زنجیره. میتونید تک زنجیره هم نزنید، ولی من برای فیکس کردن کار این کار رو انجام میدم. حالا دوباره میام 1 2 3 4 5. حالا اینجا دونه رو میاد این قسمت، پس میام 2 تا دونه زیر رو به این شکل میگیرم، دونه رو از پشت به این حالت میارم سر میل و 2 تا دونه به زیر و دوباره یه دونه به رو، دوباره یه دونه رو از پشت میگیرم به این شکل و دونه به رو میبافم و حالا 2 تا دونه به زیر. میام اینجا دوباره 2 تا دونه به زیر رو به این شکل میگیرم و این هم دونه به رو و میام به این حالت میارم سر و 2 تا دونه به زیر رو میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 دونه به رو و این هم به زیر. یه ذره با دستتون به این پاپکورن شکل بدید به این شکل. میام پشت کار رو میبافم، دوباره برمیگردم. درجه 25 دونه حاشیه رو برمیدارم، یه دونه به رو میبافم، دوباره یه دونه رو از پشت به این شکل میگیرم، جا به جا میکنم، 2 تا دونه زیر از جلو میام به این شکل، دونه رو میبافم، دونه 2 تا به زیر. حالا شروع میکنم به بافت دونه های رو تا برسم به اون دونه های زیر. به این شکل میام، حالا یه دونه مونده به روی آخر به این شکل میام 2 تا دونه زیر رو به این شکل میگیرم و این دونه رو از پشت میارم سر میل و 2 تا دونه به زیر و 1 2 3 تا دونه به رو میبافم. حالا این 4 تا دونه به زیر رو 2 تا دونه زیر دوم رو از پشت میگیرم و این 2 تا از جلو به این شکل میبافم. 4 تا دونه به زیر رو. حالا 7 دونه به رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 و این هم دونه به رو به این شکل. کار به این حالت در میاد. درجه 27 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم. حالا میام یه دونه رو به این شکل از پشت میگیرم، دوباره جا به جایی میارم این قسمت، دونه رو میبافم، 2 تا دونه به زیر و دونه های رو میبافم. 3 4 5 6 7 و 8. این یه دونه رو دوباره 2 تا دونه زیر رو به این شکل جا به جا میکنم با یه دونه رو. اول 2 تا دونه به زیر رو میبافم، حالا 1 2 3 تا دونه به رو، 2 تا دونه به زیر میخوام جا به جا کنم، از جلو میگیرم، یه دونه رو از پشت به این شکل میارم سر میل، 2 تا دونه به زیر، یه دونه به رو، دوباره یه دونه از رو به این شکل از پشت میگیرم و این هم 2 تا دونه زیر میارم سر میل، 2 تا دونه رو، 2 تا دونه زیر و 1 2 3 4 5 6 و این هم که دونه حاشیه و کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 29 دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه های رو 3 تا داریم میبافم، دوباره جا به جایی یه دونه رو از پشت با این 2 تا دونه زیر میارم سر میل، یه دونه رو میبافم و 2 تا دونه به زیر. دوباره
دونه ها رو میبافم. 6 تا دونه به رو، دوباره میرسم اینجا، 2 تا دونه زیر از جلو، دونه رو جا به جا، 2 تا دونه به زیر رو میبافم، دونه به رو، 2 و 3 تا به رو، دوباره رو میارم این قسمت. 2 تا دونه زیر باید از جلو گرفته بشه، این دونه رو از پشت. به این شکل 2 تا دونه، 1 2 3 4می رو دوباره میام از اینجا به این شکل پشت میگیرم، میارم سر میل، دونه به رو، 2 تا دونه به زیر و 1 2 3 4 5 و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 31 دونه حاشیه رو برمیدارم و 1 2 3 4 تا دونه به رو، دونه رو جابجایی از پشت میگیرم و 2 تا دونه زیر از جلو میارم سر میل، 2 تا دونه رو میبافم به این شکل و این 2 تا دونه به زیر. دوباره 1 2 3 4 تا دونه به رو، دوباره به این شکل 2 تا دونه به زیر رو از جلو میگیرم جابجایی و این دونه رو از پشت میارم سر میل، 1 2 دوباره 1 2 3 میام اینجا، دوباره 2 تا دونه زیر رو از جلو میگیرم، یه دونه رو از پشت میارم سر میل، 1 2 دوباره 1 2 3 4 5 دوباره دونه رو از پشت میگیرم، به این شکل میارم، 2 تا دونه زیر، این میشه 6مین دونه رو، 2 تا دونه به زیر و 1 2 3 4 و یه دونه به دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 33 دونه حاشیه رو برمیدارم، 1 2 3 4 5 دوباره جابجایی، یه دونه رو از پشت، 2 تا دونه زیر به این شکل میگیرم، یه دونه به رو، 2 تا دونه به زیر، 1 2 دوباره جابجایی دارم، 2 تا دونه به زیر، یه دونه به رو، 1 2 1 2 3 3 تا دونه به رو، دوباره 2 تا دونه به زیر از جلو، رو از پشت، 1 2 1 2 3 4 5 6 7 یه دونه رو از پشت میگیرم به این شکل، یه دونه به رو، 2 تا به زیر و 1 2 3 و این هم دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 35 دونه حاشیه رو برمیدارم، 1 2 3 4 5 6 حالا دونه از رو از پشت میگیرم با 2 تا دونه از زیر، دونه رو میاد جلوی کار به این شکل و حالا 2 تا دونه به زیر. دوباره جابجایی داریم، 2 تا دونه به زیر رو از جلو میگیرم، دونه رو از پشت، اول 2 تا دونه به زیر رو میبافم و بعد یه دونه به رو. در واقع الان این 4 تا دونه زیر کنار هم قرار گرفت. حالا میام
الان 3 دونه به رو، دوباره دونه رو جابجا میشه. 2 دونه به زیر از جلو، رو از پشت. به این شکل میگیرم. 1 2 دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این یه دونه به رو از پشت، این دوتا زیر از جلو. در واقع شد 10 دونه به رو. 2 دونه به زیر رو میبافم. 1 2 و این هم که دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 37 دونه حاشیه رو برمیدارم. 1 2 3 4 5 6 7 دونه به رو. حالا این 4 دونه به زیر رو، دوتای دوم رو به این شکل میگیرم از پشت، این دوتا به این شکل از جلو میارم سر میل و میبافم. 1 2 3 و 4. 1 2 دونه به رو، دوباره جابجایی. 2 دونه به زیر از جلو، رو از پشت. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و حالا این دونه رو از پشت، این 2 دونه از جلو به این شکل. 1 2 یه دونه به رو و این هم دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. درجه 39 دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه های رو میبافم تا برسم به یه دونه آخر. به این شکل میام 2 دونه به زیر رو به این شکل جلو، دونه رو از پشت میارم سر میل. 2 دونه به زیر، یه دونه به رو، دوباره یه دونه به رو به این شکل میگیرم، میارم سر میل، دوباره بافت رو انجام میدم به این شکل. حالا این 2 دونه به زیر رو از جلو، دونه رو از پشت میخوایم 2 دونه زیر کنار هم قرار بگیره. به این شکل میبافم. حالا 1 2 3 4 5 و 6. دوباره میام اینجا، پاپ کورنم رو میخوام انجام بدم. به این شکل میگیرم، دوباره باید زنجیره بزنم، همون کاری رو که انجام میدادم. پاپ کورنم رو انجام میدم، برمیگردم. خب پاپ کورن رو بافتم، دوباره دونه های رو بافته میشه، دوباره دونه به رو میخوام بیاد این قسمت، پس 2 دونه به زیر رو به این شکل میگیرم و حالا دونه به رو میبافم و حالا 2 دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. رج پشت کار رو میبافم و برمیگردم و کار به این شکل در میاد. خب رج 40 رو بافتم. رج 41 دوباره باید از رج اول شروع بکنیم و بافت رو ادامه بدیم و بافت ما در 40 رج کامل میشه.